از شکست نترسین دوستای نازنین. شکست جز زندگی انسان است. انسانای بزرگ شکست میخورن، انسانی که کار میکنه شکست میخوره. شکست پایان زندگی نیست، شکست ضد موفقیت نیست، شکست در خود مسیر موفقیت است. موضوع دیگه عدم تمرکز است. وقت توجه و تمرکز نداشته باشیم دوستای نازنینم تنبل میشیم، انرژی ذهنی ما ضایع است، فکر خوب کار نمیکنه. پایین بودن سطح تحمل دوستای نازنینم یک مشکل است که بعضی ما و شما توان سختی و رنج نداریم، تنبلی میکنیم. لطفا نازدانگک نباشین، کم جرأتک نباشین، ضعیف نباشین. باید چی میگم، مردان است که در کشاکش روزگار سنگ زیرین آسیا باشه، تو باید قوی باشین. زن مرد باید قوی باشه و مشکلات زندگی را حل کنه. اصلا بزرگی انسان دمی است. بنان فکر میکنم در مورد تابه‌وری سمینار داشتیم، اگر نداشته باشیم و حتما صحبت خواهد کردم. بنان توانایی خود بازم بالا برینی راه حل امو 14 سیز.